الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز، عین حال ما در قزان هستیم. بسیاری برادرها زنگ میزنن، بعضی‌ها تلفن‌هاشون این بردارم از سبب اون که یک برادر از دنیا گذشته بود. دم خدای داد در بسیاری ویدیوها گفته بودیم که در حقش دعا کنید تا اینکه خداوند شفای کامل عاجلش عطا فرماید. متاسفانه الله سبحانه و تعالی یعنی هر وقت که مرگ اومد او را ما نمیتونیم نه یک ساعت حقیب کنیم نه یک ساعت پیش. فاذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. هر وقت که مرگ اومد ما او را نه یک ساعت پیش میتونیم کرده نه یک ساعت قفا. با هم خاطر دوستان عزیز در حق دم خدای داد دعا کنید تا اینکه خداوند جاش جنت کنه، گناهاشون عفو و مغفرت کنه. ان شاء الله که امیدوار هستم که از این بیماری و بگذشتگی خداوند او را گناهاشون عفو و مغفرت کنه و داخل جنت کنه و درجه شهید اعلی را دادگی شه. برادران بسیار زنگ زدگی بودن از شهر قزان که قزان میآیین. همین ویدیو را به دیگران برسونید تا اینکه برادرانی که در قزان هستن، بعضی اپوا هستن، بعضی خواهرها هستن، بیمار هستن، الحمدلله که در مدت کوتاه یک سر رفتیم خوندیم، الحمدلله جین شب را آوردیم. با اون خاطر دوستان عزیز با دعا باشین که هر برادری که بیمار هستن خداوند اونها را شفای کامل عاجل عطا فرماید. و کدامت که میتونین یعنی در قزان باشین میتونین که زنگ بزنین به این رقم های ما 8965 55 3801. من خیلی زنگ بزنم اصلا بعد گاه حالتا میشه که گپ زدیم برداشتن میتونیم. مثال بخشش کنیم ببینید در این مورد زنگ بزنید در واتساپ نکشش. برادران عزیز انشاءالله که کدام که در قزان هستین با همراه برادر قاری هستیم، الحمدلله هم جین خانند در مسکو زندگی میکنند. میتونم که در زیر همین ویدیو رقم های من نوشتگی هست 8965 55 888 01 یعنی 3801. در کامنتری و در پیسن ویدیو انشاءالله می نویسیم. برادرانی که هستند در شهر قزان یا اینکه اوبلاست قزان تتارستان هستن انشاءالله زنگ بزنین. شاید که ما این روز یا اینکه فردای دیگه قزان بریم. کدامی که بیمار ان شاء الله با فضل کرم الله با امر قاری برادر ان شاء الله میریم در خدمت میخوایم تا اینکه از این بیماری روحی یعنی دور شوند. برای که به نهایت غم میتنن برادرانی که جین دارن اینها را بسیار آزار و عذاب میتن. با فضل کرم الله که قرآن خود شفا است که الله سبحانه و تعالی میفرماید و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین. الله سبحانه و تعالی نازل کرده از قرآن شفا برای مؤمن ها. با هم خود دوستان عزیز با دعا باشین. امیدوار هستیم که ان شاء الله در حق جمله مسلمانان دعا میکنیم. در حق ما را نیز دعا کنید که خداوند سلامتی برای هر یک مؤمن و مؤمنه و مسلم و مسلمه خداوند عطا فرماید. شان قریبان سخن داشته باشین. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. برادران عزیز مهربان، بیشتر به کلاس که اسم میرم همه ما و شما را در پناه حفظ و امان خودش نگهدار باشد. خداوند از این بیماری ها، از این مشکل ها، از این چیزها همه ما و شما را در حفظ و امانش نگهدار باشد. هر جایی که باشیم آباد، سربلند، خرسند و خوشبخت باشیم. خداوند در کسب کار همه ما و شما الله برکت را نصیب کند. رزق حلال را الله ما و شما نصیب کند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بلوره نشون بلوره. اینجا برادر شهر قزان سنترش. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار برادران که در شهر غریبیان همشه در حفظ و امان خودش نگه بدارد. جزاک الله خیرا کثیرا.